7 شهر عشق را عطار گشت، ما هنوزم در خم یک کوچه ای. امروز 25 فروردین روز بزرگداشت عطار نیشابوریه، پزشک و داروفروشی که شنیدن دردهای مریضانش باعث شد سر از صوفیگری در بیاره و شاهکارهای ادبی چون منطق الطیر و تذکرة الاولیا رو خلق کنه و اسمشو تو ادبیات ایران جاودانه کنه. البته زندگی و شخصیت عطار در ابهام مطلقه و تنها اطلاعاتی که ازش هست اینه که در قرن 6 و 7 در نیشابور زندگی میکرده و در دوران زندگیش 2 حمله بزرگ به خراسان، یکی از سمت اقوام صحرانشین قوز و دیگری از سمت قوم مغول رو دیده. حمله قوزها و شکنجه و تجاوزاتشون بسیار بر روحیه عطار تاثیر منفی میذاره و باعث توجهش به درد و مرگ میشه که در آثارش بازتاب پیدا میکنه. عطار تو سال 618 هجری هنگام حمله مغول کشته میشه و همه آثارش به آتیش کشیده میشه. اما چون در زمان حیاتش کتاباش به شرق و غرب رفته بوده و بسیار معروف بوده، در اثر حمله مغول‌ها از بین نرفته. فریدالدین محمد عطار نیشابوری بعد از حمله قوزها به مکتب میره که در اونجا با عارفای زیادی آشنا میشه. اما چون شغل پدرش عطاری بوده، فریدالدین هم داروفروش عطار میشه. فریدالدین چون شغل و منبع درآمد داشته، هیچ وقت ثنای پادشاهان رو به خاطر پول نمیگفته. درباره اینکه چی شد فریدالدین عطاری رو رها کرد و عارف شد، جامی شاعر پارسیگوی ایرانی داستانی رو مطرح میکنه که به شرح زیره. عطار در محل کسب خود مشغول به کار بود که درویشی از آنجا گذر کرد. درویش درخواست خود را با عطار در میان گذاشت، اما عطار همچنان به کار خود میپرداخت و درویش را نادیده گرفت. دل درویش از این رویداد چرکین شد و به عطار گفت: تو که تا این حد به زندگی دنیوی وابسته ای، چگونه میخواهی روزی جان بدهی؟ عطار به درویش گفت: مگر تو چگونه جان خواهی داد؟ درویش در همان حال کاسه چوبین خود را زیر سر نهاد و جان به جان آفرین تسلیم کرد. این رویداد اثری ژرف بر او نهاد که عطار دگرگون شد، کار خود را رها کرد و راه حق را پیش گرفت. عطار به شهرهای مختلف سفر کرد و عارفای گوناگونی رو دید و به نیشابور برگشت تا عرفان رو درس بده و حلقه های درس های عرفانی بسیار گرم و پرشوری داشت. عطار آثار منظوم و منثور زیادی هم داره که مهمترین اثرش منطق الطیره که درباره 7 شهر عشقه و داستان پرندگانیه که به دنبال پرنده‌ای میگردن که بهشون فرمان روایی کنه. پرنده‌ای به نام هوپو که از همه داناتره پیشنهاد میکنه که برن و سیمرغ رو پیدا کنن و بهشون میگه که 7 وادی هست که باید ازش بگذریم تا به سیمرغ برسیم. حالا این 7 وادی یا همون 7 شهر عشق چیه؟ 1. وادی طلب. باید در راه مقصود کوشید و این با کنار گذاشتن همه تعصبات، باورها و بی ایمانی ها آغاز می شود. 2. وادی عشق. جایی که عقل به خاطر عشق رها شده است و بیدرنگ باید به راه وصال گام نهاد. 3. وادی معرفت. جایی که دانسته های دنیوی همه پوچ می شوند و هر کس به قدر شایستگی خود راهی برمیگزیند. 4. وادی استغنا. جایی که تمامی خواسته ها و دلبستگی های دنیوی به کناری نهاده می شود و عارف باید از جهان و جهانیان بی نیاز باشد. 5. وادی توحید. جایی که فرد در می یابد که در این دنیا همه چیز به هم متصل است و معشوق فراتر از همه چیز است و همه چیز در وحدت خدا مشاهده می شود. 6. وادی حیرت. جایی که عاشق مجذوب زیبایی معشوق و متحیر می شود و می فهمد چیزی را ندانسته و درک نکرده است و دانسته های او بسیار محدود است. 7. وادی فنا. تمامی شهوات و خودپرستی ها از او زایل شده و می رود که به حق واصل شود و از فنا به بقا می رسد. وقتی پرندگان شرح این وادی ها رو می شنوند، بعضی از اونا گروه رو ترک می کنن و عده دیگه با وجود ترس و وحشت مسیر خودشون رو ادامه میدن. بسیاری از اونا از تشنگی و گرما و بیماری جان خودشون رو از دست میدن و عده دیگه هم طعمه جانوران وحشی میشن. در نهایت سیمرغ در یک شب بدون ماه در چین ظاهر میشن و با دیدن خودشون تو آینه حق میفهمن خود سیمرغند. عطار بسیار نمادگرا بوده. در ماجرای منطق الطیر هم مرغ‌ها نماد سالکان راه حق، سیمرغ وجود حق و چین هم نه کشور چین بلکه نمادی یه تجربه عرفانیه
که متأثر از حدیثی از پیامبر اسلامه که می‌فرمایند دانش را فرا گیرید گرچه در چین باشد. علاوه بر داستان پرندگان، ماجرای شیخ صنعان و دختر ترسا هم جزو طولانی‌ترین و شیرین‌ترین حکایات عطاره که در کتاب منطق الطیر اومده که استاد رشید کاکاوند در سلسله ویدیوهایی در کانال یوتیوبشون داستان رو خوندن و توصیه میکنم حتما با صدای زیبای ایشون داستان شیخ صنعان رو گوش بدید. بعد منطق الطیر مهمترین اثر عطار تذکرة الاولیاست که 72 بابه که تو هر باب شرح حال و زندگی یه عارف و یه صوفی آورده شده. باب اول درباره جعفر صادق امام ششم شیعیانه و باب 72 که کتاب با اون تموم میشه داستان حسین ابن منصور حلاجه. تو این کتاب درباره زندگی افراد معروفی چون بایزید بسطامی، جنید بغدادی، امام ابو حنیفه، امام شافعی، امام حنبل و غیره صحبت کرده. بعدها 25 باب دیگه توسط افراد دیگه در شرح حال 25 عارف دیگه بیان میشه. الهی نامه یکی دیگه از مثنویات زیبای عطاره که سرشار از داستان‌های زیبای کوتاه و بلنده و واقعا نبوغ عطار در نمادگرایی رو نشون میده. هدف عطار در الهی نامه اینه که درباره خواهش‌های پوچ انسانی صحبت کنه که اینا رو در قالب خواسته‌های مادی و دنیوی 6 پسر یک پادشاه بیان میکنه. پسر اول خواستار دختر شاه پریانه، پسر دوم خواستار تسلط بر جادوه، سومی خواستار جام جهان نمای جمشید، چهارمی خواستار آب حیات، پنجمی خواستار حلقه سلیمان که بر جن و انس تسلط داره و ششمی تسلط بر کیمیاگری رو میخواد که عطار به زیبایی پوچی اینا رو در قالب مثنوی بیان میکنه. کتاب‌های بعدی عطار که به طور خلاصه دربارش توضیح میدیم مختارنامه است که درباره تجربیات عرفانی و مذهبی عطاره، اسرارنامه است که درباره تصوف عشق، مصیبت نامه است در باب گرفتاری ها و مصیبت های انسان سالک و دیوانه که درباره تجربیات معنوی عطاره. عطار بر شاعرای عارف بعدی خودش مثل مولانا، محمود شبستری، صائب، سیف، فیض کاشانی و غیره هم تأثیر زیادی داشته و این شاعرای پارسیگو تو آثارشون از عطار میگن. مثلا مولانا میگه که 7 شهر عشق را عطار گشت، ما هنوز اندر خم یک کوچه ایم. یا در جای دیگه میگه که عطار روح بود و سنایی دو چشم او، ما از پی سنایی و عطار آمدیم. محمود شبستری تو گلشن راز میگه که مرا از شاعری خود عار ناید که در صد قرن چور عطار ناید، اگرچه زین نمد 100 عالم اسرار بود یک شمه از دکان عطار. صائب میگه که خواهد رسید رتبه صائب به مولوی گر مولوی به رتبه عطار میرسد. سیف میگه که سیفم که بریدم ز همه نسبت خود لیک، در گفتن طامات چو عطار فریدم. و فیض کاشانی میگه که کشف اسرار حقایق را به قدر فهم خود هر کسی در پرده اشعار میگوید سخن. گاه مولانا و گه عطار و گاهی مغربی، گه ز شوقش قاسم انوار میگوید سخن. اما تاثیر عطار فقط بر شاعرای پارسیگو نبوده. لوئیس بورخس نویسنده آرژانتینی در داستان کوتاه خودش به نام رویکرد به المعتصم یا د اپروچ تو المعتصم به منطق الطیر عطار اشاره کرده. تئاتر اوبونتو تو کالیفرنیا اثر شعله ولپ هم از منطق الطیر عطار اقتباس شده. فرانسوا رنه دو شاتوبریان نویسنده فرانسوی تو کتاب خاطرات خودش جمله‌ای میگه کاخ‌ها روی دریاها ساخته نمیشوند که این جمله اقتباسی از غزلیات عطار. عطار نیشابوری این شاعر برجسته پارسیگوی تو سال 618 هجری قمری به هنگام حمله مغول در نزدیکی دروازه شهر نیشابور کشته شد. آرامگاه عطار در دوران تیموریان به فرمان امیرعلی شیر نوایی بر روی سنگ قبرش ساخته شد و تو دوران محمد رضا شاه مرمت کامل شد و تو سال 54 به عنوان یک اثر ملی به ثبت رسید. با توجه به همه مطالبی که گفته شد میفهمیم عطار یکی از مهمترین و تاثیرگذارترین شاعران پارسیگوی ایران بوده و همه این شاعرای برجسته ادبیات پارسی که یکی از غنی‌ترین ادبیات هاست رو تشکیل دادن. این ادبیات برای ما به منزله میراثی میمونه که باید به خوبی ازش پاسداری بشه و به نسل بعدی منتقل بشه. امیدوارم از این ویدیوی کوتاه که درباره زندگی و آثار عطار بود لذت برده باشین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.